تو غمگین نیستی، تو فقط به یه دونه از این تقویم‌های ابری نیاز داری. سلام، من بهنازم. خیلی خوش اومدیم به کانال من. این ویدیو قراره با هم دیگه یه تقویم رومیزی ابری یاد بگیریم. اگه همیشه دوست داشتی از این تقویمایی که تازه خیلی ترند شده یاد بگیری، میتونی این ویدیو رو تا آخر تماشا کنی. بریم ببینیم برای امروز به چه متریالی نیاز داریم. برای ساخت این ابر شما به ابزارتون نیاز دارین. به ابر نیاز دارین یا اسفنج، یه مقداری آب و بیس کارتون رو هم میتونین با گل سفال کار کنین، هم میتونین با خمیرهای مجسمه هواخوش کار کنین. خمیرهای مجسمه هواخوش که استحکامشون بیشتره، موندگاریشون هم بیشتره، اما اگر که از گل استفاده کنین برای اینکه استحکامش بیشتر باشه نیاز به کوره دارین. اگر کوره نداشته باشین کارتون یک کوچولو مراقبت بیشتر میخواد، چون ممکنه با هر ضربه‌ای شکننده باشه. پس بهتر از خمیر مجسمه استفاده کنین. اول از همه من گلم رو در واقع ورز دادم، با ضربه هایی که بهش میزنم تبدیلش میکنم به یه گوله گل که حالت توپیه و سعی میکنم اونو با فرم دستم بهش اون دالبرهای ابر رو ایجاد بکنم. اینجا برای اینکه کاراکتر ابرتون خیلی برجسته تر و توپلی تر و بامزه تر باشه بهتره که اون دالبرها رو برجسته و گردتر کار کنین. یعنی سعی کنین اون دالبرهای ابرتون رو، اون برشایی که داره رو خیلی گردتر و دایره‌ای بهش یه خمیر اضافه کنین که برجستگیش بیشتر باشه و کاراکتر در واقع بامزه تری بگیره.
اینجا الان یه قسمت پایین ابرمون رو باید به صورت یه مستطیل کشیده خالی کنیم که میتونین از ابزارهای کاهنده‌تون برای این کار استفاده کنین و بعد سعی کنین با همون ابزارا خطوطش رو صافتر و تمیزتر کنین. عمق این در واقع قسمت تو خالی که ایجاد میکنین بهتر 1 الی 1.5 سانت باشه تقریبا. میتونه حدوداً 13 میل تقریبا 12 میل باشه که کاملا مکعبایی که بعداً قرار داخلش به عنوان اعداد تقویممون قرار بگیره کاملا داخلش چفت بشه. سعی کنین خیلی نزدیک به لبه کار و پایین کارتون این قسمت رو برش ندین، چون اگه زیادی باریک بشه مجبور میشین مثل من یه قسمت خمیر رو مجددا اضافه کنین. من اینجا چون خیلی باریک شده بود تصمیم گرفتم یه کوچولو خمیر دیگه اضافه کنم تا قطرش بیشتر بشه و زیاد شکننده نباشه. برای قسمت اعداد و ماهایی که میخوایم اضافه کنیم مکعبمون رو اول با تکنیک کویل به صورت یه در واقع استوانه درش میاریم، بعد با ضربه زدن روی میز یا هر سطح دیگه ای سعی میکنیم که ضلعای هر کدوم از این مکعبی که میخوایم بسازیم رو صافتر بکنیم. با ضربه زدن میتونیم 4 ضلعش رو ایجاد بکنیم. فقط دقت کنین که قطر و ابعاد هر کدومشون یه جور باشه. اگر که یه مقدار کوچیکی حتی چند میلم حتی متفاوت در بیاد ممکنه تو اون قسمت جا نشه و موقع استفاده اذیتتون کنه. پس دقت کنین مکعبی که میسازین همه ضلعاش به یک اندازه باشه، به اصطلاح همه مربعاش در واقع قطرشون یک اندازه داشته باشه. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. اینجا همونطور که دیدین من اندازه‌شو میگیرم و به همون اندازه برش میدم، داخل اون قسمت قرار میدم و بعد ما 2 تا مکعب مربع لازم داریم و 3 تا مکعب مستطیل لازم داریم که روی مکعب مستطیلا 12 ماه سال نوشته میشه روی هر ضلعش و روی مکعب مربعای کوچیک‌تر اعداد نوشته میشه که به مرور موقع نقاشی بهتون میگم که روی کدوم کار چه عددی باید نوشته بشه. اگه دوست دارین آموزش سفالگری با دست رو با استفاده از خمینی مجسمه یا گل سفال یاد بگیرین که توی خونه برای خودتون کار جذاب بسازین، لینک پلیلیست در واقع دوره سفالگری رو من بالا براتون میذارم که به صورت رایگان میتونین ویدیوهای اون پلیلیست رو تماشا کنین و تکنیک‌های مختلف سفالگری رو توی خونه یاد بگیرین.
من تصمیم گرفتم یه کلاه برای ابر اضافه کنم که کاراکترش رو بامزه تر کنه. با حرکت دستم اون فرم مخروطیش رو در میارم و بعد برای اتصالش خراش میدم. یه مقداری آب اضافه میکنم و 2 تا قسمت رو به هم وصل میکنم و محل در واقع اتصالش رو فید میکنم. میتونین با یه فتیله اضافه تر، یعنی یه مقدار گل اضافه تر، فید شدن رو بهتر کنین و استحکامش رو بیشتر کنین. در نهایت با یه مقداری آب و قلمو کارتون رو میتونین تمیز کنین و اجازه بدین 1 روز الی 1 روز و نیم خشک بشه و بعد برمیگردین برای نقاشیش. برای اینکه کار رو نقاشی کنین شما اول کارتون رو باید سنباده بزنین تا سطحش تمیزتر و نرمتر بشه. بعد از سنباده یه لایه دوباره آب و ابر میزنین تا گرد و غباره روی کار برداشته بشه و کارتون آماده بشه برای زیرسازی. اول از همه یه لایه رقیق رنگ اکریلیک آبی روشنتون رو میزنین برای اینکه پوشانندگی بهتر باشه. بعد از اینکه یک لایه رو زدین اجازه بدین خشک بشه و لایه بعدی رو بعد از خشک شدنش اضافه کنین و هر مرحله باید بذارین لایه های زیرین خشک بشه و بعد جزئیات رو اضافه کنین. من داخل اون قسمت فرو رفتگی رو آبی تیره تر انتخاب کردم، برای رنگ کلاهش هم رنگ نارنجی انتخاب کردم و وقتی اجازه دادم زمینه کار خشک شد جزئیات چشم و ابرو و دیتیل بیشتر ابر رو بهش اضافه میکنم. همونطور که میبینین من توی این لیستی که براتون گذاشتم روی هر کدوم از مکعب مربع‌ها یه عددهای خاصی باید بنویسین که کنار هم دیگه اینا همه روزای ماه کنار هم چفت بشن و راحت‌تر بتونین استفاده کنین. از این صفحه اسکرین شات بگیرین یا توی دیسکریپشن من نوشتم میتونین جداگانه یادداشت کنین یه گوشه و داشته باشین برای موقع نقاشی کردن. روی هر کدوم از مکعب مستطیل‌ها هم هر کدوم از ماه‌های سال نوشته میشه. تقریبا روی هر مکعب یه فصل میتونین بنویسین و بعد از نقاشی کارتون آماده است که وارنیش بزنید. ترجیحاً وارنیش استفاده کنین که چسبندگی خیلی کمی داشته باشه، چون اگر زیاد بچسبه یه مقداری اذیت میکنه. موقعی که میخواین مکعبا رو داخل اونجا بذارین احتمال چسبندگی زیاده. ولی خب این شد نتیجه کار بعد از 1 روز که من وارنیش زدم. مرسی که تا اینجا ویدیو رو تماشا کردین. امیدوارم لذت برده باشین، براتون کاربردی باشه و بسازینش. اگه علاقه دارین سفالگری به این شیوه رو با دست توی خونه یاد بگیرین بدون اینکه نیاز به کوره داشته باشه، میتونین بیاین کانال منو سابسکرایب کنین، زنگوله‌شو روشن کنین تا آموزش‌های بعدی از طریق نوتیفیکیشن بهتون اطلاع رسانی بشه. تا آموزش بعدی، خدافظ.